Hassan Yazdani Cherati of Iran, Olympic champion in 2016 in the 74-kilogram weight class. For Yazdani, success no stranger. Yazdani with his left-handed underhook. The pressure and the nerves, how do you deal with that? Yazdani Cherati staying busy, staying hungry. 1 point on the step out, now 2 on the takedown. That's gonna do it. Iran had a great day. They've won the close ones today. چند سال پیش بیه اما همینجا بازار داریم حسن آقا در یارن اینقدر دست بازی می اینقدر دست بازی می اینقدر ولی دعا حق دیگه که خود ان شاء الله سربلند باقی چون بچه معلماست واقعا افتخار می‌کنیم مدال طلا رو گنه بر افتخار ما هست اما خوشحال بودیم کشتیگی که با کشتیگیر روس گرفت همه کشتی را 90% کشتی رو به کشتیگیر روس از نظر بار فنی از هر نظر خود کشتیگیر روس بهتر از ولی حسن یزدانی خواست واسه بود رفت رو دوشک کشتیگیری که مثل حسن یزدانی تو من فکر نکنم تو تاریخ ورزش ایران در خودم میدیدم که تونستم اونجا باعث خوشحالی مردم بشم. که اسم شهر که تهران هستیم و پایتخت ایران و اردوی تیم ملی که اینجا برگزار میشه. درسته خب تمرینات خوب فشرده و سختی رو تو این مدت انجام دادیم و آخرین فشارهای تمرین هستش که حدوداً یه فشار تمرینات کمتر میشه میریم تو دوران تیپر بعد تمرینات بدنسازی دو میدانی و کارهای فنی و تکتیکی که تو این مدتی که 6-7 ماه سعی کردم با برنامه بریم جلو و خدا رو شکر الحمدلله شرایط خیلی خوبه بدنهای بچه‌ام خوبه ایشالله که این مدت باقی مانده تا المپیک هم ایشالله اتفاق خاصی پیش نیاد بتونیم همه بچه‌ها خوشایند مدالتون صعود المپیک کسب کنن. نه 11 سالگی کشتی رو شروع کردم تا الانم که حدوداً 18-19 ساله دارم فعالیت میکنم کشتی رو. خب دلیل اصلی این بود خب تو این منطقه خیلی علاقه‌مند به کشتی مازندران مخصوصا شهر جوبا که اون دوره که آقای حاجی زاده و قهرمانای زیاد اینجا به همین خاطرم من کشتی رو شروع کردم با اصرار پدرم که سال 84 بنده خودم اینو با موتور یه مدتی به باشگاه می‌بردم اینا حدوداً 20 کیلومتر. اولین نفری بودیم که این در سالن حاضر میشد موقع تمرینات. آخرین نفرم بود که از تمرین برمیگشتیم و میومدیم اینا منم همونجا در کنارش. همون موقعی بود که تو مسابقات مهم استانی مازندران که اونجا دوم شدم اونجا دیگه به جدیت کامل اومدم ادامه دادم و هدف گذاری کردم واسه خودم تو این رشته ورزشی که کشتیگیری بود که اومد تو نوجوانان مدال جهان گرفت انگار چیزی نداشت انگار فکر کن تازه از راه رسیده اومد تو جوانان و ستاره مسابقه شد همینجوری ادامه داد مدالاش پشت سر هم بود. آرزوی هر قهرمانی اینه که تو مسابقات المپیک کسب مدال کنم تو همون سنینم هدف من این بود که تو مسابقات المپیک بتونم خوشایند مدال کسب کنم. اینو باید دیگه از مردم پرسید ولی خب مربی من همیشه به پدرم میگفت که این یک روزی قهرمان بزرگ میشه و همیشه تو این زمینه به من انگیزه میداد. خب کشتی تمرینی یا مسابقات دوستانه یا استانی یا کشوری میتونست ببره ناراحت میشدم ولی اون کشتیری که کشتیگیری ازش قوی تر بود هیچ ناراحتی
نشدن انگیزه بهش میدادن، کشتی برد و باخت داره. بعد مردم هم فکر کنم از 2014-15 فکر کنم فهمیدن. حالا تو کشتی ایران 2-3 نفر صاحب سبک بودن، یعنی از خودشون یه مدل کشتی طراحی کرده بودن. یکی از اون کسایی که به این جمع پیوسته حسنه. نظر فنی حسن سبک کشتی خودشو داره. ما در اون حد نیستیم که بخوایم پدیده باشیم، ولی خب تو سبک خودشون همه از مدل کشتی هستن. یزدانی خیلی از کشتیگیرا اینو ندارن. اینجوری که بازخوردار رو میبینیم از اون دوره هستش. این قدم بزنیم بیا. خیلی خب تو این مجموعه هم یه سالن کشتی رو اینجا طراحی کردیم و علاقه‌مندان به رشته ورزشی کشتی هم دارن اینجا تمرین میکنن. این هم سالن کشتی هستش که همه رو زحمت خانواده و دوستا. حدوداً 10 تا سویت هستش که واسه بحث خوابگاه ورزشکاران اینجا. این نشیمن هم داره که حدوداً 80 متر هستش که بتونن اینجا کسایی که هستن اینجا فعالیت میکنن و علاقه‌مندن که بیان اینجا. خب استان مازندران که میشه شمال کشور ایران، مناطق سرسبزی هستش و اینکه هم کوه و دریا و جنگل هم هوا خیلی گرمه. بعد مردم هم خب اکثریت اینجا شغلشون بیشتر کشاورز هستن که این خصوصیاتی برخوردار هستن. مردم های خونگرم مهمان نوازی دارن استان مازندران و همینطور علاقه‌مندن به ورزش، نه تنها کشتی، بیشتر ورزش ها رو دنبال میکنن و تو بیشتر رشته ورزشی هم مازندران ورزشکار داره. حالبون چاکرتم فدات بشم، فدات شم، انشالله موفق باشی. کشتی جز ورزش اول کشور میشه و همینطور ورزش باستانی ما محسوب میشه و ورزش پهلوانی هستش و مردم خیلی علاقه‌مندن دیگه به این رشته ورزشی. یعنی تمام مردم این رشته ورزشی رو دنبال میکنن. مثلا اینقدر علاقه ایرانی‌ها به کشتی زیاد بوده تو عروسی‌هاشون مثلا مسابقات کشتی برگزار می‌کردن. مثلا بچه‌ها یکی از بگم تفریح‌ها بگم یکی از آیتم‌های دوره همی‌ها این بوده که بچه‌ها تو خونه‌ها با هم کشتی می‌گرفتن. قطعاً خب باعث انگیزه میشه وقتی خب مردم به بنده حقیر مثل من محبت دارن، باعث انگیزه مضاعف من میشه که بتونم تو این مسیری که هستم بتونم این سختی‌ها رو تحمل کنم و واسه هدفم و رویاهام و همینطور واسه شادی دل این مردم بتونم بجنگم و کم نذارم. سخت هستش ولی خب واسه ما دیگه عادت شده این موضوع. بعد رشته ورزشی بتونم بهترین نمایش رو اجرا بذارم و مردم هم اینقدر فهیم و دانا هستن که ببینم ورزشکارشون کم نمیذاره وسط. دغدغه اینه که فقط بتونم دل اون کسایی که با من هستن و دوست دارن که موفق باشن و فقط هم به پیروزی و موفقیت فکر میکنم. خب عمل کتف واقعا عمل سختی بود. من خودم یه عمل پا انجام دادم، 3 تا جراحی تو کتفم انجام شد. واقعا شرایط خیلی سخت بود و همه میگفتن تو بر نمیگردی، که واقعا زحمت کشیده. این 5 روز بعد از جراحی کتف اومد بدنسازی خودش شروع کرده. با 2 ماه با کتف بسته داشت دو میگرفت. حدودا در طول روز 7-8 ساعتش رو درگیر کارهای فیزیوتراپی و برای بدنسازی بودم. خب این 5-6 ماه
صبح ساعت 7 بیدار میشدم این مسیر رو میرفتم. واقعا شرایط سخت بود ولی خب خدا رو شکر همه این سختی ها الان منجر به این شده که داریم آماده میشیم واسه مسابقات المپیک. من حقیقتش تو این چند سال سعی کردم اصلا به این موضوع فکر نکنم و همه‌شم ذهنیتم این بود که تا زمانی که میتونم کشتی بگیرم بهترین خودم باشم و بهترین ها رو بتونم اجرا که مردم لذت ببرن و دوست دارم که اتفاقایی بیفته که مردم خوشحال باشن و بتونیم خانواده کشتی هم تو این مدت هم کمک کردن هم دعا کردن بتونیم تو مسابقات المپیک با طلای المپیک ان شاءالله بتونیم دل این عزیزان رو شاد کنیم. یه رکوردی باشه که خودم اول گفتم دنبال رکورد نیستم، دوست دارم اینو به یادگار باشه که بچهای دیگه بیان بیشتر از این بگیرن و ناامید نشن. دوست ندارم که 2 تا 3 تا 4 تا مدال بگیرن، دوست دارم حداقل 10 تا 11 12 تا مدال بگیرن که مدال ما بره گم بشه. ولی خب همیشه سر تمرین واسه بچه‌ها من حسن رو مثال میزنم. واقعا یه الگوی نگاه کن، الگویی که دارید میبینیدش 2 سال دیگه 5 سال دیگه 10 سال دیگه این تو جمع شماها نیست، فقط اسمشو میشنوید مثل آقا موحد، مثل نمیدونم حمید سوریان، فقط الان هست. ببینید چه الگوی خوبیه. هدف من از این کار این هستش که بخوام بچه‌ها هم زود بحث قهرمانی قانع نشم دیگه. مردم ما رو به عنوان چهره کشتی میشناسن ولی خب ما هم مثل خود مردم هستیم، فرقی نمی‌کنه، ما هم یکی از همین مردم هستیم. حسن یزدانی در شخصیت حقیقی خودش یک پسر خوب، یک ژنتلمن خوبی هستش. یعنی هر چقدر که اومده بار مدالاش بیشتر شده، از این ور شخصیتش رو اومده یه طوری حفظ کرده که هیچ این مدالا، رنگ مدالا اصلا تغییری توی حسن یزدانی نداشته باشه. فکر نکنم که ما تافته جدا بافته باشیم، ما از خودشون هستیم و همیشه هم کنارشون هستیم و هر فشاری که به این عزیزان متحمل میشه به ما متحمل میشه، شاید هم بیشتر متحمل بشه. انشالله که بتونیم اتفاقات خوبی رقم بزنیم که هم جنسای خودمون رو بتونیم خوشحال کنیم به امید خدا. انشالله. دست در نکنه.